به نام خالق هستی، ناخودآگاه جمعی و کهن الگوها، فصل 4، پارت 3. 3. آینده‌گرایی کهن الگو. یکی از ویژگی‌های اصلی کهن الگوی کودک آینده‌گرایی آن است. کودک آینده‌ای بالقوه است. از این رو بنمایه کودک در روانشناسی اشخاص نشان دهنده پیشرفت‌هایی در آینده است، حتی اگر در نگاه اول این بنمایه رویکردی به گذشته در نظر گرفته شود. زندگی سیلی که به سوی آینده جریان می‌یابد، نه با یک توقفگاه یا بازگشت موجها. بنابراین تعجبی ندارد که بسیاری از ناجیان اسطوره‌ای کودک خدایانند. این امر دقیقاً با تجربیات ما در روانشناسی افراد مطابقت دارد و نشان می‌دهد که کودک راه را برای تغییر شخصیت در آینده هموار می‌کند. در فرایند کسب هویت، کودک نشان از تصویری دارد که از ترکیب عوامل خودآگاه و ناخودآگاه در شخصیت انسان به وجود می‌آید. بنابراین کودک نمادی است که اضداد را با هم متحد می‌سازد، واسطه‌ای برای رساندن خیر و خوبی است، یعنی کسی که تمامیت می‌بخشد. من این تمامیت را که موجب ارتقای حس آگاهی می‌شود خویشتن می‌نامم. منظور از کسب هویت ترکیب اجزای خویشتن است. از دیدگاه دیگر میتوان گفت که واژه تکمیل بر ترکیب رجحان دارد. مناسب تر بودن تکمیل در شرایطی خاص دلیلی تجربی دارد. نمادهای تمامیت اغلب در آغاز فرایند کسب هویت پدیدار می‌شوند. در حقیقت آنها معمولاً در نخستین رویاهای اوایل دوران نوزادی مشاهده می‌شوند. این مشاهدات درباره وجود اولیه، قابلیت، تمامیت و تکامل چیزهای زیادی به ما می‌گویند و در این باره نظریه تکامل بلافاصله خود را نشان می‌دهد. اما تا زمانی که فرایند کسب هویت روی می‌دهد، یعنی از نظر تجربی ترکیب پدید می‌آید، به نظر می‌رسد چیزهایی که از قبل وجود داشتند در کنار هم جمع می‌شوند و این موضوع ضد و نقیض به نظر می‌رسد. از این منظر دیدگاه واژه ترکیب کاربردی تر است. 4. وحدت و کثرت در بنمایه کودک. در پدیدارشناسی‌های متعدد درباره کودک باید نمودهای مربوط به کثرت و وحدت را از یکدیگر متمایز کنیم. مثلا وقتی که تعداد زیادی آدمک، کوتوله، پسر و غیره وجود داشته باشد که در عین حال هیچ مشخصه فردی نداشته باشند، احتمال تجزیه و جدایی پیش می آید. بنابراین چنین قالب‌هایی به ویژه در شیزوفرنی مشاهده می شوند و لازمه گسستگی شخصیت هستند. پس کودکان زیاد نشان دهنده ایجاد تجزیه هستند. اما اگر این کثرت در مورد انسان‌های عادی اتفاق بیفتد، نشان دهنده آن است که ترکیب اجزای شخصیت هنوز کامل نشده است. شخصیت یا خویشتن هنوز در مرحله تکثر است، یعنی ممکن است ایگوی حضور داشته باشد، اما نمیتواند در چارچوب شخصیت خود در محدوده گروه‌هایی مانند خانواده، قبیله یا جامعه کامل شدن را تجربه کند. ایگو یا همان من هنوز در مرحله همزاد پنداری ناخودآگاه با چندگانگی گروه قرار دارد. کلیسا این موقعیت متداول را در فرضیه عرفان به خوبی نشان می‌دهد که انسان ذاتاً عضوی از آن است. با این وجود اگر بنمایه کودک در قالب وحدت به تصویر کشیده شود، با ترکیب ناخودآگاه و تا حدی کامل
به شخصیتی روبرو می‌شویم که در عمل مانند همه پدیده‌های ناخودآگاه چیزی فراتر از یک امکان نیست. 5. خدای کودک و قهرمان کودک. گاه کودک بیشتر به خدایی کوچک می‌ماند و گاهی هم بیشتر به قهرمانی جوان شباهت دارد. در هر دوی این موارد تولد معجزه‌آسا و مصیبت‌های اوایل دوران کودکی مانند تنها رها شدن و خطر شکنجه و آزار مشاهده می‌شود. خدا ذاتاً فوق طبیعی است، ذات قهرمان انسانی دارد، اما تا حد موجودات فراتبیعی ارتقا پیدا می کند. او نیم خداست، در حالی که خدا به ویژه در شرایطی که وابستگی زیادی به حیوان نمادین دارد، تجسم ناخودآگاه جمعی است که هنوز در درون انسان یک پارچه نشده است. فوق طبیعی بودن قهرمان شامل ذات انسانی هم می شود و بنابراین ترکیب ناخودآگاهی الهی یعنی هنوز انسانی نشده را با حس آگاهی انسان نمایش می دهد. سرانجام او قابلیت تحقق فرایند کسب هویت را در آینده مشخص می کند که همان نزدیک شدن به تمامیت و کامل شدن است. به همین دلیل سرنوشت‌های گوناگون کودک را می‌توان نشان دهنده نوعی رویداد روانی دانست که در تکامل یا پیدایش خویشتن رخ می‌دهد. تولد معجزه‌آسا می‌کوشد راهی را نشان دهد که در آن این پیدایش تحقق یابد. از آنجا که این پیدایش روانی است، همه چیز باید به صورت غیر تجربی یعنی به وسیله تولد از مادری باکره یا با حاملگی معجزه‌آسا یا با تولد از راه اعضای غیرعادی اتفاق بیفتد. بنمایه‌های بی اهمیت، افشا، رها کردن، خطر و غیره می‌کوشند نشان دهند که امکان روانی تکامل تا چه حد پرمخاطره است، یعنی مشکلات بسیار زیادی در راه رسیدن به این خیر برتر وجود دارد. آنها همچنین ناتوان انگیزش زندگی را نشان می‌دهند که در همه چیزها در حال رشد، در معرض قانون تحقق خویشتن در بیشترین حد ممکن قرار می‌گرفته، در حالی که همزمان شرایط محیطی انواع موانع نفوذ ناپذیر را سر راه فرایند کسب هویت قرار می‌دهد. به ویژه تهدید اژدهاها، مارها به این خطر اشاره دارد که حس آگاهی و هوشیاری تازه کسب شده ممکن است بار دیگر در کام روان غریزی یعنی ضمیر ناخودآگاه فرو رود. مهره‌های پایینی ستون مهره‌ها از زمانهای بسیار دور نمادهای محبوب لایه‌های زیرین نماد جمعی بودند که در آناتومی بدن در مراکز ساپروتیک، دنبالچه یا آخرین مهره‌های تحتانی که در تیره پشت ستون فقرات قرار گرفتند، این اندام‌ها مار را می‌سازد. بنابراین رویاهایی در مورد مار معمولاً هنگامی دیده می شود که خودآگاه از اساس غریزی خود منحرف شده باشد. بنمایه کوچکتر از کوچک و در عین حال بزرگتر از بزرگ ناتوانی کودک را به وسیله کارهای معجزه‌آسایی که انجام می دهد جبران می کند. این تناقض در ذات قهرمان وجود دارد و در سرنوشت او نقش کلیدی ایفا می کند. او می تواند با بزرگترین خطرات روبرو شود، با این وجود در پایان چیز کاملا بی اهمیتی کارش را خراب می کند. بلدور به وسیله داروش نابود می شود. مایی به خاطر خنده پرنده‌ای کوچک از بین می رود. زیگفروید به خاطر نقطه آسیب پذیری در بدنش و هرکول با هدیه همسرش و دیگران به دلیل خیانت و مانند آن کشته می شوند. هدف اصلی قهرمانان غلبه بر هیولای تاریکی است.
این همان پیروزی خودآگاه بر ناخودآگاه است که مدتها آرزویش را داشته است. روز و روشنایی مترادف‌های خودآگاه هستند، در حالی که شب و تاریکی به ناخودآگاه اشاره دارد. رسیدن به حس آگاهی به احتمال زیاد شگفت‌انگیزترین تجربه در دوران باستان بوده، چون همراه با آن جهانی به وجود می آید که هیچ کس قبلا از وجود آن مطلع نبوده است. و خداوند گفت نور در آنجا پدید آمد. فرافکنی آن تجربه دیرین جدایی خودآگاه از ناخودآگاه است. حتی امروزه در میان انسان‌های اولیه مالکیت روح چیز مشکوکی است و از دست دادن روح بیماران روانی رایجی است که داروهای اولیه را با انواع روش‌های روان درمانی ترکیب کرده است. از این رو کودک به دلیل انجام کارهایی که در راستای غلبه بر تاریکی انجام می‌گیرد خود را از سایرین متمایز می‌نماید. پدیدارشناسی خاص کهن الگوی کودک. 1. رها کردن کودک. رها کردن، خطرات و غیره همگی تفسیر پیدایش کودک و تولد اسرارآمیز و معجزه‌آسای او هستند. این عبارت تجربه روانی خاص را توصیف می کند که ماهیتی خلاقانه دارد و هدف از آن به وجود آوردن مضمونی جدید و ناشناخته است. در روانشناسی فرد همیشه در چنین لحظه‌هایی موقعیت دردآور دیگری روی می‌دهد که به نظر می‌رسد حداقل برای ذهن خودآگاه راهی برای بیرون آمدن از آن وجود نداشته باشد، چون تا جایی که مشخص است تل و نون پایان آن معلوم نیست. آن در میان این نوع برخورد ازداد روان ناخودآگاه همیشه عامل سومی را پیدا می کند که ماهیتی نامعقول دارد و ذهن خودآگاه نه آن را می فهمد نه انتظارش را دارد. این چیزی خود را به گونه‌ای نشان می دهد که مستقیما آری یا نه نیست. سرانجام هر دوی این کلمات آن را رد می کند. دلیل این امر آن است که ذهن خودآگاه هیچ چیزی را که فراتر از عناصر متضاد باشد نمی شناسد و بنابراین درباره چیزی که این عناصر را با هم متحد می کند هیچ چیز نمی داند. با این وجود از آنجا که راه به پایان رسیدن درگیری یعنی وحدت ازداد اهمیتی حیاتی دارد و علاوه بر آن همان چیزی است که ذهن خودآگاه به دنبال آن است، اشاره کوچکی به این عمل خلاقانه و اهمیت آن هنوز هم کافی نیست. شخصیت اسرارآمیز کودک نیز از همین جا ناشی می شود. مضمونی معنادار اما ناشناخته که همیشه برای ذهن خودآگاه جاذبه‌ای پنهان داشته است. ترکیب جدید تکاملی صعودی است. این ترکیب در راه تکامل قرار دارد. حداقل وقتی که ذهن خودآگاه به دلیل وجود ازداد چند پاره می شود، ترکیب جدید آن را پشت سر می گذارد و در تکامل بودن از آن برتر است. به همین دلیل همه نمادهای متحد کننده رستگاری بخش هستند. کودک در چنین شرایطی به عنوان موضوعی نمادین پدید می آید که به وضوح از گذشته خود یعنی مادر جدا شده و حتی تنها مانده است. اما گاه وارد کردن مادر به شرایط خطرناک از یک سو به وسیله طرز تفکر منفی ذهن خودآگاه و از سوی دیگر به وسیله فضای خالی و وحشتناک ناخودآگاه تهدید می شود که کاملا آماده است فرزند او را ببلعد، چون فقط از روی هوس آنها را تولید کرده است و نابودی بخش گریز ناپذیر بازی اوست. هیچ چیز در تمام دنیا به این مولود تازه وارد خوش آمد نمی گوید، گرچه او را ارزشمندترین میوه است که مادر طبیعت که باردار آینده است و سطح بالاتری از خودشناسی را داراست
و نیز به همین دلیل است که طبیعت که دنیای غریزه هاست کودک را زیر بال و پر خود می‌گیرد. کودک به وسیله حیوانات تغذیه و مورد حمایت واقع می‌شود. کودک به معنای حرکت چیزی به سوی استقلال است، اما او نمیتواند این کار را بدون جدا شدن از خاستگاهش انجام دهد. بنابراین رهاسازی شرطی لازم است، نه فقط عارضه‌ای پیوسته. ذهن خودآگاه که در میان اضداد گیر کرده نمیتواند بر این درگیری غلبه کند و به همین دلیل به نمادی احتیاج دارد تا ضرورت جدا شدن از خاستگاه را خاطر نشان سازد، چون نماد کودک ذهن خودآگاه را جذب می کند و به آن می چسبد. تأثیر رستگار کننده آن وارد حس آگاهی می شود و موجب جدایی از درگیری می گردد، چیزی که ذهن خودآگاه نمی تواند به آن دست یابد. نماد مرحله ارتقاء حس آگاهی را پیش بینی می کند تا زمانی که کودک واقعاً به دنیا نیاید به صورت فرافکنی اسطوره‌ای باقی می ماند که نیازمند ممارست‌های مذهبی و احیا به وسیله مراسم آیینی است. مثلا مسیح خردسال فقط تا زمانی یک ضرورت مذهبی است که اکثریت مردم توانایی آن را نداشته باشند که به این گفته از نظر روانی واقعیت ببخشند، مگر آنکه شما کودکانی خردسال شوید. از آنجا که همه چنین پیشرفت‌ها و تحولاتی بسیار سخت و خطرناکند، تعجبی ندارد که اشکالی از این دست مدت صدها و یا حتی هزاران سال بر جای مانده‌اند. هر کاری که انسان باید انجام دهد اما نمی‌تواند چه مثبت باشد و چه منفی در قالبی اسطوره‌ای در می‌آید و به صورت فرافکنی مذهبی یا حتی خطرناکتر از آن به عنوان مضامینی ناخودآگاه که به طور ناگهانی خود را روی چیزهای نامتجانس فرافکنی کرده اند، یعنی فرضیه ها و ممارست های بهداشتی یا رستگار کننده وارد ذهن خودآگاه فرد می شود. همه اینها جایگزین‌های عقلانی برای اسطوره شناسی هستند و غیر طبیعی بودن آنها بیش از آنکه به نفع انسان باشد به او صدمه می‌زند. موقعیت درگیری که راهی برای فرار از آن وجود ندارد، آن نوع موقعیتی است که کودک را به عنوان عنصر غیر منطقی سوم به وجود می آورد. البته فرمولی است که فقط برای پیشرفت روانشناسانه، یعنی مرحله جدیدی از پیشرفت، مناسب است. این موضوع را به سختی می توان با زندگی روان انسان‌های اولیه تطابق داد. شاید فقط به این دلیل که حالت خودآگاه کودک مانند انسان اولیه هنوز جهان تجربیات روانی کامل را پس می‌زند. از دیدگاه انسان‌های بدوی که به طبیعت وابسته اند، درگیری‌های روانی مدرن ما هنوز هم فاجعه عینی است که زندگی را تهدید می‌کند. بنابراین تعداد کودکانی که قهرمانان فرهنگی هستند و در نتیجه با چیزهایی همزاد پنداری می‌شوند که موجب پیشرفت فرهنگ هستند، مانند آتش، فلز، قله، ذرت و غیره کم نیست. آنها به عنوان حمل کننده روشنایی، یعنی توسعه دهنده شتاب، حس آگاهی بر تاریکی غلبه می‌نماید. به این معنا که آنها بر موقعیت ناخودآگاه ابتدایی غلبه می‌کنند. آگاهی برتر دانش فراتر از حس آگاهی کنونی ماست و مساوی با تنها بودن در جهان است. این تنهایی درگیری میان حامل یا نماد آگاهی برتر است. کسانی که بر تاریکی غلبه می‌کنند به زمانهای بسیار دور باز می‌گردند و در کنار بسیاری افسانه‌های دیگر ثابت می‌کند که روزگاری موقعیت پریشان
پریشانی روانی اولیه وجود داشته است که نامش ناخودآگاه بوده. از این رو این حس به احتمال بسیار زیاد همان ترس غیر منطقی انسان اولیه از تاریکی است که تا امروز هم ادامه پیدا کرده است. من در قبیله‌ای که مونتلگون زندگی می‌کردند نوعی دین که به فلسفه خوشبینانه وحدت وجود شباهت داشت را مشاهده کردم. با این وجود دیدگاه خوشبینانه آنها همیشه بین ساعت 6 بعد از ظهر و 6 صبح تعلق داشت. در این زمان ترس جای احساس خوشبینی را می گرفت، چون در طول شب تاریکی به عنوان تولید کننده ترس دوباره بر همه جا حکم فرما می شد. در طول روز هیچ نوع مار غولاسایی در دوروبر آدم ها دیده نمی شد، اما در شب آنها از هر گوشه‌ای بیرون می خزیدند و در طول شب همه اسطوره ها رنگ می باختند. 2. شکست ناپذیری کودک. در همه اسطوره های مرتبط با کودک این تناقض تعجب برانگیز وجود دارد که کودک از یک سو در دست دشمنان خطرناک اسیر و ناتوان می شود و از سوی دیگر نیروهایی دارد که بسیار فراتر از انسانهای عادی هستند. این امر مستقیما با این حقیقت روانشناسانه ارتباط دارد. اگرچه کودک ممکن است بی اهمیت، ناشناخته و فقط یک کودک باشد، اما ویژگی‌های خداگونگی هم دارد. از دیدگاه خودآگاه به نظر می رسد ما با مضمونی بی اهمیت روبرو هستیم که خاصیت رها شدن ندارد، چه برسد به آنکه آزادی بخش هم باشد. ذهن خودآگاه در موقعیت درگیری خود گرفتار شده است و به نظر می رسد نیروهای متخاصم آنقدر درگیر هستند که کودک به عنوان مضمونی مجزا هیچ ارتباطی با عنوان خودآگاه ندارد. بنابراین از آن به آسانی چشم پوشی می شود و این مضمون دوباره به ضمیر ناخودآگاه برمیگردد. حداقل این همان چیزی است که اگر همه چیز بر مبنای تجربیات خود آگاهانه من پیش برود باید از آن بترسیم. با این وجود اسطوره تأکید می‌ورزد که چنین نیست، اما کودک سرشار از نیروهای برتر است و علی‌رغم همه خطرات به طور غیر منتظره‌ای پیروزمندانه کودک از رحم ناخودآگاه به دنیا می آید و از اعمال ذات انسان یا از خود طبیعت جاندار تولید می شود. او نمود انسانی نیروهای حیاتی است که کاملا از محدوده ذهن خودآگاه ما خارج است. نمود روش‌ها و امکاناتی است که ذهن خودآگاه تک‌وجهی‌مان چیزی از آنها نمی‌داند. کمالی که اعماق وجودمان را در بر می‌گیرد. او تجسم ناتوانی در انجام کار به شکلی دیگر است که به همه نیروهای طبیعی و غریزی مجهز است، در حالی که ذهن خودآگاه همیشه درگیر توانایی فرضی خود در انجام دادن کارها به شیوه دیگر است. فشار و اجبار به خودشناسی قانون طبیعت است و بنابراین نیروی شکست ناپذیر دارد، حتی اگر اثرات آن در ابتدا بی اهمیت و نامحتمل باشد. قدرت آن در اعمال شگفت‌انگیز کودک مساوی قهرمان و بعداً در آتلا کارها برده یا خدمتکار از نوع هراکلس نمایان می شود که هرچند قهرمان ناتوانی‌های کودک را پشت سر گذاشته، اما هنوز هم جایگاهی پست دارد. شخصیت خدمتکار عموماً به تجلی واقعی قهرمان نیمه خدا می انجامد. عجیب است که این گونه زیر و بم‌های درون مایه در کیمیاگری در مورد سنگ لاجورد مشاهده می شود. این ماده در فهرست مواد اولیه سنگ بی ارزش و بی مقدار است. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید برای انرژی بیشتر
ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.